کوکوی سیب زمینی و پرک جو دوسر. مواد لازم: سیب زمینی 2 عدد تقریبا بزرگ، پرک جو دوسر یا پرک جو 4 قاشق غذاخوری، سیر 3 الی 4 حبه، زردچوبه، نمک، فلفل سیاه و زنجبیل به میزان لازم، تخم مرغ 4 عدد، مقداری روغن. سیب زمینی ها رو پوست گرفته و با رنده ریز اونا رو رنده میکنیم. میتونین از پرک جو دوسر آماده استفاده کنین که به همین شکل هم قابل استفاده است و حتما نباید بپزینش، یا اینکه از پرک جو دوسری که حتما باید بپزینش. من از این پرک جو دوسر آماده استفاده میکنم. 4 قاشق. زردچوبه رو اضافه میکنم. نمک رو اضافه میکنم. فلفل سیاه و زنجبیل. بعد 4 حب سیر رو با رنده ریز رنده میکنم یا با دستگاه سیر خورد کن. و 4 عدد تخم مرغ رو به اون اضافه میکنم. خوب همه رو با هم مخلوط میکنم تا یه مایه صاف و یک دست داشته باشم. چند قاشق روغن رو داخل تابه میریزم و میذارم تا یه مقداری داغ بشه. بعد مایه رو کامل توی تابه خالی میکنم. بعد در تابه رو میذارم تا کاملا مغز پخت بشه. حرارت هم کم هست. زمانی که یه طرف اون پخت برمیگردونمش تا طرف دیگه کوکو هم کاملا بپزه. حتما حرارت کم باشه تا کاملا مغز پخت بشه. کوکومون آماده شده. بفرمایید نوش جان. یک کوکوی خوب و خوشمزه و پوک، به دلیل اینکه داخل اون از جو دوسر استفاده کردم کاملا پوک و خوشمزه شده. دوستان لطفاً لایک، کامنت و اشتراک گذاری فراموش نشه. اگه مشترک کانال من نیستین لطفاً دکمه اشتراک رو بزنین. متشکرم. خدا نگهدارتون.